نظر شخصیمو بخوام راجبش بگم خیلی سبکه، در حدی که انگار آبه، اصلا سفیدک نمیزنه ولی ماندگاریش هم نه آنچنان بالاست نه خیلی کم. در کل محصول آنچنان بدی نبود ولی انتظارم از برند گلدن روز بیشتر از این بود و به نظرم توی این مورد یه مقدار ضعیف عمل کرده. امروز با بررسی ژل ابروی گلدن روز اومدم خدمتتون که با اینکه مارک معروفیه ولی ژل ابروش آنچنان معروف نیست و قراره با هم دیگه بررسیش بکنیم، ببینیم که آیا ارزش خرید داره یا نه. سلام به همه دوستان، خوش اومدین به بیوتی ساینس. من نیلوفرم و اینجا قراره با هم دیگه کلی محصول آرایشی بهداشتی رو بررسی کنیم و ببینیم که آیا ارزش خرید دارن یا نه. اگه دوست دارید به خانواده بیوتی ساینس اضافه بشید و پوستتون روز به روز بهتر بشه، حتما سابسکرایبمون کنید و با کامنتاتون بهمون انرژی بدید. خب بچه ها، برند گلدن روز یه برند ترکیه که از سال 1980 فعالیت خودش رو شروع کرد و از حق نگذریم انصافا محصولات خوبی رو ارائه داده و بیشتر هم مانور این برند روی تولید محصولات مربوط به میکاپ صورته. حالا این ژل ابرو ادعا داره که حالت دهنده ابرو و مژه است، ماندگاری زیادی داره، باعث تقویت مژه و ابرو میشه، سفیدک نمیزنه و باعث پرپشت شدن و حجم دهندگی ابرو و مژه هم میشه. هیچ رنگ و بویی هم نداره که در ادامه ببینیم که چقدر ادعاهاش درسته. بریم سراغ مشخصات ظاهری محصول. یه ژل بیرنگ توی یه ظرف بیرنگ قرار داره. جنس ظرفش پلاستیکیه. این عبارتی که اینجا نوشته به معنی ژل تثبیت کننده ابروه. این پایین دوباره نوشته که ریمل ابرو مژه و این پایین نوشته که حالت دهی و فرم دهی، که منظورش از همه اینا توصیف محصوله که حالت میده به ابرو و این پایین هم نوشته که تست شده توسط متخصصای چشم و پوست که میتونه خیالتون رو بابت سالم بودن محصول راحت کنه. و اینجا هم نوشته که شرکت سهامی ارلوک کازمتیک که همون شرکتیه که برند گلدن روز توش تولید میشه. علامت PAO رو میبینیم که توش نوشته 6M. 6 ماه فرصت دارید که محصول رو مصرفش کنید. حجمش رو نوشته که 11 میله. این ورم دوباره بر اساس واحد اندازه‌گیری آمریکا نوشته. علامت گرین دات رو میبینیم که شرکت تولید کننده هزینه‌های بازیافت محصول رو پرداخت میکنه و این علامت دست و کتابم به این معنی که باید یه بروشوری داشته باشه که اطلاعات کامل رو از روش بخونید، ولی این محصولش بروشوری نداشت. همونجور که دیدید هیچی راجع به مواد تشکیل دهنده محصول روی ظرفش ننوشته و من اینو سفارشی خریدم و وقتی برام فرستادن همین بود. هیچ جعبه‌ای نداشت که بروشور داشته باشه یا اصلا اطلاعات تکمیلی روی جعبش نوشته شده باشه. اگه شما این محصول رو دارید برام بنویسید که برای شما جعبه داشت یا نه. خب حالا بریم سراغ مواد تشکیل دهنده محصول که من از سایت رسمی گلدن روز برداشتم. آب که به عنوان پایه ازش استفاده شده، ترومتامین که pH محصول رو تنظیم میکنه و pH رو توی سطح مطلوب نگه میداره، APM که به عنوان یه تثبیت کننده استفاده شده و کمک میکنه که محصول دوام و ماندگاری بیشتری رو روی ابرو داشته باشه، فنوکسی اتانول که به عنوان نگهدارنده ازش استفاده شده، هگزانتیول که مرطوب کننده و نرم کننده است، پانتنول یه پروویتامین B5 که به آبرسانی و نرم کنندگی و ترمیم پوست و مو کمک میکنه، آکریلاس کوپولیمر که دوباره اینم یه نوع فیلمساز و تثبیت کننده است که باعث فرمدهی بهتر ژل میشه، اتیل هکسیل گلیسرین مثل فنوکسی اتانول یه نوع نرم کننده است و یه نوع نگهدارنده هم هست. سدیم ادتا پایداری محصول رو میبره بالا و مانع از فاسد شدن اون میشه. یه جورایی میشه گفت که اینم نگهدارنده است. تتراسدیم دیسوکسینویل سیستین که برای سلامتی مو مؤثر، بیوتین که یه ویتامین B7، پانتولاکتون که اینم دوباره آبرسان و مرطوب کننده است و همین. دیدید که از هیچ ماده مضری استفاده نشده. بچه‌ها قیمت این محصول حدود 170-80 تومنه
نظر شخصیمو بخوام راجبش بگم خیلی سبکه، در حدی که انگار آبه، اصلا سفیدک نمیزنه ولی ماندگاریش هم نه آنچنان بالاست نه خیلی کمه. به ابرو یه حالت طبیعی میده و اصلا مشخص نمیشه که چیزی زدید به ابروهاتون و اگه لیفت زیاد میخواید این محصول به دردتون نمیخوره. ولی اگه یه ذره حالت بخواید بدید به ابروهاتون محصول راضیتون میکنه. بو هم نداره، رنگش هم که بیرنگه که بعد از استفاده به مرور سفید میشه. یه ذره هم نسبت به بقیه ژل ابروهایی که مصرف کردم شل آبکیه. در کل محصول آنچنان بدی نبود ولی انتظارم از برند گلدن روز بیشتر از این بود و به نظرم توی این مورد یه مقدار ضعیف عمل کرده و من اینو اصلا به مژه هام نزدم، پس نمیتونم بگم که روی مژه ها چطور بود و راجع به پرپشت کنندگیشم من آنچنان تأثیری ازش ندیدم. حالا اگه محصولی هست که دوست دارید بررسیش کنم حتما برامون کامنت کنید. مرسی که همراهمون بودید. موفق باشید.